سلام دوسته گلم، اومدم با آموزش دوخت کاوه برای سرپیچ گاز، پس تا آخر ویدیو با من همراه باش. برای دوخت این کاوه شما باید اندازه بزنید سرپیچ گاز رو. اول به صورتی که در ویدیو میبینید سرپیچ گازمون رو اندازه میزنیم که معمولا اندازه استاندارد هم همون 8 سانتی متر هستش. بعد میریم برای کشیدن الگو. دو تا دایره نیاز داریم به قطرهای 8 سانتی متر و قطر 11 سانتی متر که این دو تا دایره و الگومون رو اندازه میزنیم و برش میدیم. بعد از اون میریم برای برش زدن پارچمون که باید از روی الگویی که قطرش 11 سانتی متر بود دو عدد از روی این دایره پارچه برش بزنیم. دوست عزیزم، اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردی لطفا سابسکرایب کن، زنگوله رو فعال کن تا آموزش بعدی رو هم ببینی. بعد از اینکه پارچه هاتون رو برش دادین، باید از نوارهای تزئینی برای تزئین دور کاورتون استفاده کنید که من از نوار کنفه استفاده کردم. به صورت که در ویدیو میبینید نوار تزئینیمون رو دو تا دور پارچه‌مون میذاریم به صورت چیندار و سوزن میزنیم و بعد دوخت رو روی این نوار تزئینی انجام میدیم. بعد از اینکه دوخت رو انجام دادیم، قسمت بعدی قسمت دیگه پارچمون رو که برش دادیم رو روی پارچمون قرار میدیم، روی قسمت اول پارچمون قرار میدیم و دو تا دور این قسمت رو هم میدوزیم و اندازه حدود 2 تا 3 سانتی متر رو باز میذاریم تا بعدا کارمون رو به رو برگردونیم. بعد از اینکه پارچمون رو اینکه کاورمون رو به رو سمت راسته برگردوندیم، باید اون قسمتی رو که اول باز گذاشتیم که بتونیم کار رو برگردونیم رو میدوزیم و وقت دوخت رو انجام دادیم حتما یک اتو میزنیم تا کارمون صاف و تمیز بیسه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم، میریم برای کشیدن الگوی اول یعنی قطر 8 سانتی مترمون روی پارچه. اون الگویی رو که به قطر 8 سانتی متر بود رو روی پارچمون میزنیم، روی کاورمون میذاریم و دورش رو با خودکار اندازه میزنیم و دور تا دورش رو خط میکشیم. این کار رو برای این انجام میدیم تا زمانی که خواستیم کشمون رو روی کارمون بدوزیم جای دقیق مشخصش رو بدونیم. بعد از اینکه الگو رو روی پارچمون کشیدیم، کشی که در عرض نیم سانت هست رو روی پارچه قرار میدیم، اون رو در حالت کشسانی قرار میدیم و دوخت رو براش انجام میدیم. ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه. اگر این آموزش رو دوست داشتین لطفا لایک کن و با دوستات به اشتراک بذار.